سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به یه ویدئوی دیگه با من. 2 هفته شد که من هیچ ویدئویی آپلود نکردم و این خیلی بده. از همتون معذرت میخوام. به شدت سرم شلوغ بود این مدت. سر فرصت میام همه چی براتون تعریف میکنم، ولی الان یکم زوده راستشو بخواین. ترجیح میدم که یه چیزایی قطعی بشه و بعد بیام در موردش صحبت بکنم. خلاصه امروز دیگه یک شنبه ماست و امروز دیگه واقعا گفتم به خودم یه بریکی بدم بعد 2 هفته 3 هفته نان استاپ همینجوری بدو این ور اون ور. دیگه صبح که پا شدم رفتم دوشمو گرفتم، بعد هاپو خانم اونم بیچاره یه مدت همینجوری هر روز تنها تا دیر وقت. دیگه گفتم بچه‌م گناه داره دیگه، آوردمش پارک با هم دیگه یکم راه بریم بازی کنیم ما اینا. بعد از اینجا میخوام برم کاسکو یکم خرید پرید بکنم تو یخچال. فقط با یخچال خونه ما رو میدیدین الان هیچی، خیلی اوضاعش خیته. بیچاره ارسلان روز از سر کار میاد، خودش بیچاره با آشپزی بکنه و اینا. حداقل گفتم برم خریدشو بکنم که وسیله تو خونه باشه که من نیستم بتونه برای خودش چیزی درست کنه. اینم هاپو خانم. خلاصه هاپو جیشو پیپیشو کرد و ما الان میریم به سمت کاسکو. البته یه مسئله‌ای که کاسکو داره اینه که سگ راه نمیدن، نمیتونی سگ با خودت ببری، برای همین فکر کنم برم سمت کلاب. حالا نمیدونم، شاید برم هاپو رو بذارم خونه، برم راحت خریدم بکنم که بتونم برای شما فیلمم بگیرم. حالا ببینیم دیگه، پس با من همراه باشید. خب من هاپو رو گذاشتم خونه، الان دیگه راه میافتیم به سمت کاسکو. ما قبلا با ارسلان خیلی از کاسکو یا سمت کلاب خرید میکردیم، ولی بعد از یه مدت دیدیم که اصلا به صرفه نیست از کاسکو و سمت کلاب خرید کردم، به خاطر اینکه بیشتر اون سوپرمارکت ها، حالا این فروشگاه ها برای خانواده های پر جمعیت در نظر گرفته شده. برای من و ارسلان مثلا ما هر دفعه میریم خریدی که میکنیم، حالا علاوه بر این که خیلی گرون میشه، حالا اون به کنار، انقدر حجم چیزاشون زیاده و بزرگه همش خراب میشه، ما مجبوریم بریزیم دور. دیگه با هم دیگه قرار گذاشتیم خرید روزانه. این چقدر میلرزه، چیکار کنیم؟ یعنی برای این ویدیوهای یوتیوب هر روز باید یه چیزی بگیری. میخوای تو ماشین ضبط کنی، میبینی مثلا فلان پایه رو نیاز دارم، میخوای بری تو فروشگاه یه نوع میکروفون لازم داری، تو خونه یه مدل دیگه. اصلا من رفتم یه عالم سپایه گرفتم، یه عالم چیز میز گرفتم، ولی بازم میبینم این برای ماشین انگار این سپایه مناسب نیست، میلرزه. ولی خب فکر کنم صدام خوبه چون میکروفون دارم، مگه اینکه بگیرم دستم اینو ها. ولی اینجوری خیلی راحت داریم حرف میزنیم و اینا، حیف. من دیگه تو ماشین نتونستم ضبط بکنم، گفتم میرم تو فروشگاه، هم تو فروشگاه براتون توضیح میدم که چی به چیه و چه جوریه. همین دم در یه خانمی وایساده کارت عضویتتون رو چک میکنه، بعد راتون میده. بعد میبینی که چقدر فروشگاه بزرگ و مرتب و همه چی هم داره دیگه، از لباس گرفته، ماشین لباسشویی، یخچال، سیب زمینی، نمیدونم. حالا میریم با هم دیگه میبینیم دیگه. این ور سمت راست آبیا لوازم الکترونیکی و موبایل و اینجور چیزا میفروشن. 2 تا ویترین اونورترش طلا میفروشن. بعد این ور سبزی گذاشتن، گل و گیاه و اینا میفروشن. این قسمت هم قسمت لباس هاست که لباس های حالا
آنچنانی اینجا نمیتونی پیدا بکنی، ولی لباسای راحت گرم دم دستی که مثلا بری حالا تا سر کوچه برگردی اینجا با کیفیت خوب میتونی پیدا کنی. مثلا این چیزاییه که من خیلی خوشم میاد توی کاسکو، لباس خوابای مخملی باحال داره برای زمستون خیلی خوبه. از اینا هم داره ولی این مثلا یه ذره انگار پلاستیکیه، زیاد خوشم نمیاد. بعد از ایناست که زیر بغلش دون دون میشه. قسمت هم قسمت مشروبات الکلیه. بعدش هم اینجا میره وارد مواد غذایی شدیم که اینجا این خیلی جالب بود، میخواستم براتون نشون بدم. اینجا همش یخچال بچه‌ها. این اتاق بزرگی که میبینین بهش میگم واکینگ کولر، یعنی یخچال بزرگی که میتونی توش راه بری. این کاهو هم اومدم بخرم، دیدم قیمتش $9 گذاشتم سر جاش. این $5 قیمتش خوبه، ارگانیک هم هست، برای سالاد هم همیشه استفاده میکنم، خیلی خوشمزه است. این قسمت هم سوپای آماده، سالادای آماده، غذای آماده گذاشتم. بعد تنبلا. حالا اینجا میخوام براتون توضیح بدم که چرا اصلا برای خانواده کم جمعیتی مثل من و ارسلان که 2 نفریم نمیصرفه اصلا بیای کاسکو خرید کنی. بیشتر خانواده‌های پر جمعیت و مغازه‌دارا، رستوراندارا میان از اینجا خرید میکنن، چون اینجا همه چی ببین 2 تا 3 تا همه چی توی بسته‌بندی‌های گنده است. در واقع یه جور عمده فروشی حساب میشه اینجا. نگاه کن مثلا این 12 تاییه. آخه من و ارسلان 2 نفریم، میخوایم چیکار کنیم اینا رو؟ That massage is more of a Swedish, gentler massage. It's not designed to stretch you out, herky-jerky, wake you up. Are you recording me? No. So, we want to de-stress you, okay? خب بچه ها من خریدم انجام دادم. الان دارم میرم خونه دوستم بچه هاش رفتن لندن، تنهاست، احتمالاً نمیدونم دلش گرفته. صبح به من پیام داد گفتش که میای با هم باشیم و اینا. گفتم باشه دیگه. مستقیم من هنوز خریدم هم تو صندوق عقبه دیگه، وقت نکردم برم خونه خریدا رو بذارم دیگه. همینجوری با اینا میرم خونه دوستم و بعد احتمالاً میرم خونه، میام خریدامو بهتون نشون میدم که چیا خریدم و اینا. حالا تو این فروشگاه که بودم موقع حساب کردن یه اتفاقی افتاد. یه آقایی با 2 تا بچهش جلوی من وایساده بودن تو صف، اونا جلوی من بودن. موقع حساب کردن که رسید این کارت عضویتش باهاش نبود. این فروشگاهه نمیدونم، اینم یه مسخره بازی ایناست دیگه. باید کارت عضویت اون فروشگاه رو داشته باشه وگرنه نمیتونی ازشون خرید کنی. یه جور به نظرم کاسبیه، چون کارتاش مثلا $50 $100 و اون یکی نمیدونم 3 مدل مختلف داره. ارزون ترینش $50 که میتونی کارت عضویتشون رو بگیری. حالا نمیدونم اصلا برای چیه. anyway این آقای کارت عضویتش باهاش نبود. بعد یه نگاه به من کرد، اونجوری که گفت من میتونم از کارت عضویت تو استفاده کنم. گفتم که آره ما که با همیم. یعنی من سریع جلو اون زنه فروشنده یه جوری وانمود کردم که ما با همیم. گفتم که آره we're together. اوه چه خیابون خرابیه اینجا. من اینو میگیرم دستم که نه بلرزه نه سر و صداش تو فیلم بیفته. میشنوین چه خبره؟ اینقدر خرابه این جاده ها. خلاصه هیچی. حالا این یارو بعضی هم عقلشون نمیرسه ها، نمیدونم شاید ما ایرانیاییم خیلی پدر سوخته ایم. حالا این دید من اونجا الکی گفتم ما با همیم و اینا، اومده بلند جلوی زنه صندوق داره اینجوری میکنه Where are you from؟ بابا ول کن من کجاییم؟ خب ما گفتیم ما با همیم، بعد تو نمیدونی من کجاییم؟ اصلا خنگا هیچی. هی دارم میگم هی دارم علامت میدم بهش، میگم حالا هیچی نگو، بعدن رفتیم بیرون میشیم 3 ساعت میریم با هم چای میخوریم. من به تمام سوالات تو جواب میدم.
بذار من اینجا پارک کنم که حرفمو تموم کنم. اینو بذارم اینجا، چراغم روشن کنم. آره گفتم حالا ول کن الان، بعدن چیزه، حالا دارم بهش میگفتم، بهش گفتم من به این گفتم ما با همیم، چیز نکن، ضایع نکن. بعد اینجوری که اوکی. بعد اینجوری که گفتش که من یه دوستی دارم که ایرانیه، سریع برداشته. حالا اینا همه رو داره بلند میگه جلوی این زنه. عکسشو برداشت آورده، نمیدونم این دوست اسم یارو خسرو بود. خسرو اسمش، میشناسیش؟ یوتا زندگی میکنه. گفتم این همه ایرانی من کجا باید اینو بشناسم؟ anyway حالا آقای خسرو در یوتا اگر که ما رو میبینید سلام علیکم. بعد هیچی، خلاصه هیچی. حالا من هی به این دارم چیز میکنم که تابلو بازی در نیاره. انقدر تابلو بازی در آورد، زنه صندوق داره ترسید، زنگ زده به منیجرش. یعنی اینقدر اصلا دست این یارو خورد بود. حالا کار منم نبود، کار خودشو میخواستم را بندازم. هیچی، زنگ زده به منیجرش و بیا این کارت با خودش نداره، این میتونه براش بپردازه. انقدر تابلو بازی در آورد. هیچی، سوپروایزر زنه اومده، منیجرش اومده. بعد من وایسادم کنارش، من خریدم و حساب کردم، داشتم میرفتم، وایسادم که اگه میتونم کمکش کنم. بعد سوپروایزر اومد، من گفتم که ما با همیم، میخوام مثلا چیز کنم. حالا من میخوام اینو اینجوری بگم، اون داره میگه که من کارتمو یادم رفته، این میتونه برای من حساب کنه. بعد من تو حرفش پریدم، گفتم که ما با همیم، we are friend، من میخوام چیز کنم. بعد یارو سوپروایزر گفت اگه خودش هم حساب کنه، یعنی من گفت اگه کارت اینه باید خودش هم حساب کنه. اینم یه ذره چرت و پرته. من همیشه با کارت عضویت خودم ولی با کارت بانکی ارسلان میام اونجا حساب میکنم. اصلا چه ربطی داره؟ من میدونستم سوپروایزر داره چرت و پرت میگه، گفتم اوکی باشه من خودم پی میکنم. گفتم خب کارت یارو رو میگیرم میزنم دیگه. آره دیگه، سوپروایزر رفت، من بهم گفتم که اوکی کارت بانکی، کردیت کارت، حالا هر چی میخوای باش پی کنی رو بده به من میرم برات میخرم اینا رو. بعد اینجوری کرد. خب بعد اونجوری من باید رمزمو به تو بدم. گفتم خب معلومه که باید رمزتو بدی. نه میخوای من برم با کارت خودم برات خرید بکنم؟ تو دلم گفتم و فهمیدم خب به خاطر رمزش نمیخواد چیز بکنه. گفتم خب اگه کش هم داری میتونی کش بدی، من برم کش بپردازم. یه جوری برها من باید برم چیز کنم دیگه، نکنه توقع داری من خودم بپردازم برات. بعد یه اینجوری کرد، گفتش که کش اینجوری فکر کرد اینا. گفت نه من خودم یه جوری درستش میکنم و اینا. آره دیگه، یه گوشیم خاموش میشه. آره دیگه هیچی، اینقدر اعصابم از دستش خورد شد دیگه. گفتم اوکی، اومدم بیرون. خواستم بگم مردی که پرو، من الان 10 دقیقه معطل تو هم که مشکل تو رو چیز کنم، بعد تو شک داری که حالا رمز تو باید به من بدی یا مگه من ازت رمز تو خواستم؟ مگه مشکل مال منه؟ anyway مردم هم مشکل دارن به خدا. هیچی بچه، من رسیدم خونه دوستم. این گوشیم هم خاموش میشه، شارژ نداره. رسیدم اینجا. اصلا این خونه شونه اینجاست مگه؟ آره اوکی، من میرم دیگه. از خونه دوستم که رفتم خونه، تو خونه براتون فیلم میگیرم، خریدامو بهتون نشون میدم و اینا. این ماشین مال کیه؟ فکر کنم خواهرش هم اینجاست. آخه منم از کاسکو یه شکلات گرفته بودم، 2 تایی بود، خیلی بزرگه، برای من ارسلان زیاده. این شکلات، اینو دارم فعلا براش میبرم. اینو فعلا گفتم بهتون نشون بدم، گفتم اینو ببرم برای دوستم، همین که دست خالی نرم پیشش، همین که خوشحال میشه دیگه. همین دیگه، من رفتم، خدافظ. اینجا ببینم. خب شیام ماما جون، شیام قربونت برم. اومدی اینجا برای چی؟ من فکر کردی این خوراکی ها مال توه؟ آره قاسم جم. وای قربونت برم ماما. بوس بده به ماما، بوس بده. مرسی. اینجا بشی. سلام بچه ها، من برگشتم از خونه دوستم دیگه. با ارسلان خریدار رو آوردیم تو. نفسم هم برای همونه. خب حالا من از خوراکی ها شروع میکنم، بهتون نشون میدم. اینجا از این شروع کنیم. سس کچاپ
بهتون گفتم اونجا همه چیز زیاده اینطوریه. مثلا آپشن این که مثلا یه دونه بخری ندارن، اینجا دوتایی باید بخری. ولی خب چون سس خراب نمیشه دیگه من خریدم. دیگه اینجا پرژن کیوکامبر بهش میگن، خیار ایرانی، این خیار کوچولوها که خیلی خوشمزه است. فکر کنم فقط کاسکو از این خیارا داره، من اینو همیشه از اونجا میخرم. دیگه اینو اکچولی برای ارسلان خریدم، بادوم خام این، چون ارسلان رژیم غذایی خودشو داره، همیشه سعی میکنه سالم بخوره و اینا، از چیزای جانک و هله هوله و اینا استفاده نمیکنه. دیگه من اینو براش گرفتم که یه وقتایی خیلی دوست داره آجیل بخوره، اینو میخوره. اینو گرفتم. این نمیدونم توی ایران ما به این چی میگفتیم، نه چیپسه نه کرانچیه، نمیدونم توی ایران چی بهش میگفتیم. یه حالت پفک طوری داره ولی سبزیجاته. مثلا دیدم عکس گوجه و اسفناج روش بود، گفتم حتما سالمه. سالم که نیست، اینا فقط برای تبلیغاته، ولی دیگه همینجوری گفتم یه وقتی مثلا هوس حلوله کردم تو خونه داشته باشیم. بعد من این بزرگه، وقتی بازش میکنم درشو حسابی خوب پلنک میکنم که خراب نشه. anyway دیگه چی داریم اینجا؟ کاهو گرفتم. دیگه اینا رو بذارم اینجا بعدا نشون بدم. اینو گرفتم، روغن آووکادو، که میدونین بهترین روغنی که میتونین برای سرخ کردن استفاده کنین روغن آووکادو هست، به خاطر اینکه کالریش زده 0. چجوری ممکنه؟ هیچی کالری نداره، من تا حالا به این دقت نکرده بودم، عجیبه. ولی خب یعنی به این خیلی برای سرخ کردن خوبه، من همیشه چیز میکنم. البته چیزم داره، اینجوریش هم گرفتم. اینو یه وقتایی که میخوام خیلی کم روغن استفاده کنم از این استفاده میکنم، فقط اسپری میکنم. این روغن آووکادو، اینم آووکادوه، ولی مثلا یه وقتایی که میخوای سیب زمینی سرخ کنی، یه چیزی که روغن بیشتری نیاز داره، از این استفاده میکنم. دیگه این کافی گرفتم، اینستنت کافی، همینجوری چون تو خونه نداشتیم گفتم بگیرم. دیگه این گردو رو گرفتم، گفتم یه وقت چون ما که صبحونه نمیخوریم نون پنیر گردو، اینو گرفتم که اگه یه وقت خواستم فسنجون درست کنم، گردو دیده به قیافش اومد گردو تازه‌ای باشه، خریدمش. دیگه قارچ خریدم. اینم دوباره چیز میکس ناته، از این بادوم و گردو و پسته و بادوم هندی و اینا توش داره، ولی این چیزه سالتد هست، نمکیه. نه نوشته آن سالتد، اشتباه خریدم. این چیزه، اینم خام نیست ولی نمکی هم نیست. دیگه چی خوراکی داریم؟ اینم که برای سالاد این استفاده اینا چیزه، هم شسته است، پاک کرده، فقط از تو این برمی‌داری می‌خوری. اینم چون چیز راحتیه، یه وقتایی که عجله داری خوبه. اینا رو بذارم اینجا بهتون نشون بدم. امروز حسابی خسته شدم. این همون شکلات است که یه دونه‌شو دادم به دوستم. این باید شکلات خوشمزه‌ای باشه. چقدر زیاده، 2 تا پک توشه. یه دونه رو باز میکنم، این شکلیه. اینا خیلی خوشمزه است. ببخشید ماما، این اصلا برای تو خوب نیست. نمیتونم. این شکلاتش خوبه، من قبلا اینو خریدم، میدونم خیلی خوشمزه است. اینم از این شکلاته. سس مایونز، اینم باز دوتایی دیگه، چاره‌ای نبود، اینم گرفتم. دیگه این خوبه به خاطر اینکه خب اینم سوی سسه،
اینم خراب نمیشه. ما چون تو خونه بعضی وقتا غذای چینی مینی درست میکنم این به دردمون میخوره. نه ماما اصلا برای خوب نیست. اینم گرفتم و فکر کنم آخرین خوراکی روغن زیتون چیزه، هیچ روغن زیتونه دیگه. اینم گرفتم که بعضی وقتا روی سالاد استفاده میکنم. ببین دیگه خوراکی نداریم. نه خوراکی هم تموم شده. خب حالا بریم سراغ لباسیا. این جورابه رو خریدم برای خودم، از این جورابای ساق بلنده که حالا الان من همیشه این پلاستیکی که توی چیزه و هم اینو میکشم پاره میشه، برای همین الان قیچیدم و دستم نیست که بخوام اینو باز کنم بهتون نشون بدم، ولی میبینیم بلنده قشنگ تا زیر زانو میاد. زمستونا که مثلا یه دونه این لگینا میپوشی این باحاله، اونو روش میپوشی به سبک آمریکایی‌ها با دمپایی، خیلی استایلیه برای خودش اینجا، خیلی خوبه. خب این لباس خوابه رو گرفتم، اینو باز کنم. این شکلی. از این به بعد منو تو لایوا با این خواهید دید. اینم شلوارشه و از نرمیشم که نگم براتون، خیلی نرمه. امشب میرم توش. اینو گرفتم برای خودم دیگه. اینو گرفتم. اینم همینجوری زمستونا تو خونه مثلا اینو میپوشی، یا یه وقت مثلا میخوای بری سوپرمارکت بدو میخوای، این برای بدو کردن خیلی خوبه. بعضی وقتا هم میشه دیگه کهنه که میشه دیگه تو خونه میپوشمش دیگه. اینم گرفتم. اینم جالبه، اینم همون کاربرد اونو داره. اینم چون جالب بود، کلاش یه رنگ دیگه است، خودش یه رنگ دیگه است. اینم توی لایف ها خواهید دید، لایف های اینستاگرام. اینو برای کی گرفتم؟ این برای من یا ارسلان؟ او این دخترونه است، چقدر بلنده این خیلی بزرگه. این قشنگ فکر کنم اصلا اینو بپوشم قشنگ تا بالای زانو میاد. فکر کنم دخترها دیدم مثلا اینو میپوشن با یه شلوارک کوتاه که شلوارک معلوم نیست، با جوراب بلند. اینم از این دیگه. برای خودم هیچی نخریدم. با همون شد. اینم مال ارسلانه. اوه برای خودم یه دونه از این سوتین که نیست، از این چیزاست که برای ورزش میپوشم، ولی من چون از اون سوتینای ابری و میله‌ای و اینا خوشم نمیاد، اینو از اینا استفاده میکنم، خیلی حال میده، راحته و اینا. شورت نخی. بعد این شلوار رو برای ارسلان گرفتم توی زمستون اینو بپوشه. این توش چیزه، توش یه حالت گرم و نرمی داره. ارسلان تو سایزت چند بود شلوار؟ 33. من 34 گرفتم که البته گشتم 33 نداشت. فکر کنم اندازه عجیب. قدت چی بود؟ 33 چند؟ این 34. حالا بعدا امتحان کن، اگه اندازت نبود میریم عوض میکنم. اینم از این دیگه. چی؟ آها اینم کفشه برای ارسلان خریدم برای سر کارش. اینم کفشه، به نظر راحتی میاد، آدیداس هم هست. حالا الان که حال نداره بیاد، ولی بعدم بپوشه ببینم اندازشه یا نه. یه کفش دیگه هم گرفتم که اونم برای کارشه. این ولی کفش راحتیه ها، این خیلی راحته، اسکیچرز سبکه ها، فکر کنم از این خوشش میاد. اینم براش گرفتم چون میدونم مشکی دوست داره. و
به نظر خیلی بیشتر میومد ولی فکر کنم همینه. حالا همین چند قلمی که ملاحظه کردین بذاریم بهتون بگم چند شد. ارسلان تو شنیدی من چیا خریدم؟ خب یه حدس بزن. فکر میکنی چقدر شده همه اینا؟ 400 $. چند بار تا حالا شده من برم کاسکو مثلا 400 $. خرید کنم؟ درست هستن. ما همیشه میریم مثلا در حد $200 $230 اینا خریدامون میشه و هیچ وقت هم اینقدر لباس نخریم. مثلا این سری من لباس برداشتم، بیشتر همیشه خوراکی میگیریم، گوشت میگیریم، مرغ میگیریم، میوه یا عالمه میگیرم دیگه، مثلا چیز خوراکیجات میگیرم، مثلا 200 خورده ای میشه. این دفعه نمیدونم چرا به نظر میاد که لباسا یه ذره این سری باعث شد که بیشتر هزینه کنم. تمام یعنی اینا شد $380. $380 و 32. خیلی حدس نزدیکی زدی. $380 پول اینا شد. حالا نمیدونم به نظرت خوب شده یا نه؟ 2 جفت کفش گرفتم. آره واقعا. والا کاسکو اصلا ربطی به گرونی های اخیرم نداره. کاسکو از همون اول گرون بود. گرونه که میدونین چجوریه؟ میری اون تو انقدر که وسیله ها خوشگل چیده شدن و مرتبه و نمیدونم چجوری چی کار میکنن. اصلا میری اون تو زیر $200 نمیتونی بیای بیرون. ما بارها شده مثلا برای خرید یه جنس رفتیم کاسکو، باورتون نمیشه تا حالا من یادم نمیاد که زیر $200 ما کاسکو رو ترک کرده باشیم. همیشه خدا $200 $200 $250 $280 همیشه. برای همین مثلا ترجیح میدیم مثلا ما ماهی یه بار بیشتر نریم کاسکو، چون واقعا هر دفعه میری دیگه ناخواسته خب آدم خرید میکنه دیگه. میری اینو میخوام، اینم لازم دارم، اونم بگیریم، نگاه میکنی میبینی کلی خرید کردی. آره دیگه اینم از خرید امروز من. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته بوده باشید. ببخشید که من 2 هفته اخیر نبودم. حالا سعی میکنم در هفته‌های آینده به هر شکلی که شده یه جوری برنامه‌ریزی بکنم دیگه هفته یه ویدیو رو داشته باشیم. اگر که کانال هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، لایک و کامنت هم یادتون نره. دوستتون دارم. تو ویدیوی بعدی میبینمتون.